سلام دوستای عزیز، امروز میخوایم در برنامه فتوشاپ برای شما آموزش بدهیم که چگونه میتونید چهره یک شخص به شخص دیگه منتقل بسازیم. طوری که مشاهده میکنین و چهره مایکل که یکی از اشخاص شناخته شده هالیوود است با سلمان خان که ستاره بالیوود است منتقل ساختیم. یکی چگونه منتقل ساختیم؟ پس تا به ختم ویدیو با ما باشید. خب دوستای عزیز، طوری که مشاهده میکنین ما دو تصویر داریم. یک ستاره هالیوود مایکل است که البته نام اصلیش نمیفهم، در سریال فرار از زندان به نام مایکل بود. و ستاره هالیوود داریم که سلمان خان است. ما میخوایم چهره مایکل به سلمان خان انتقال بدیم. پس اولا از قسمت تول باکس توسط گزینه ایلوسی تولز چهره را انتخاب میکنیم طوری که قسمت های مهم اساسی چهره باید انتخاب شود، نه مکمل چهره. پس از اطراف چشم شروع میکنیم، اطراف ابرو و نزدیک بینی و به این شکل اطراف دهنش انتخاب با دقت باشه، نزدیک بینی و پس از جایی که انتخاب آغاز کردیم نمیشه ختمش میکنیم. بعدا این کنترل سی یا کاپی میکنیم، در این قسمت کنترل بی یا پیست میگیم، کنترل تی این بالاتر انتقال میتیم. میبینیم که ابروی از این متناسب نیست، طوری که مشاهده میکنین در سلمان خان یه ابروش پایین تر و یه ابروش بالاتر است. پس این هم با اون شکل میچرخانیم تا متناسب شود. کنترل تی، شفت اگر محکم بگیریم متناسب بزرگ کوچک میشه، چهرهش بزرگتر میسازیم تا با این برابر شود. پس کم کوچکتر تا سرکی هم میتونیم اندازش درست ناقدش درست بسازیم. بعد انتر میکنیم، بعد کنترل کیبورد محکم گرفته و در این قسمت لیر کلیک میکنیم. حالا تصویر ما سلکت شد، میریم به رایبون سلکت، میریم به مودیفای، کانترکت و در این قسمت پکسل ما رو میتونیم بین 5 تا 10 تا 12 تایپ بکنیم. اگر تصویری که انتقال دادیم چهره را که چهره مایکل است با کیفیت تر باشه میتونیم تا 10 بگیریم و اگر کیفیتش پایین تر باشه تصویر ما کوچکتر باشه، رزولوشنش کمتر باشه، میتونیم 5 یا 7 این مقدار رو بگیریم. پس 5 درج میکنیم و اوکی میکنیم. بعدا میریم در این قسمت لیرز و بک‌گراند به لیر تبدیل میکنیم. با دبل کلیک کردن و اوکی کردن لیر صفری شد و بعدا لیر 1 این از انتخاب میکشیم قسمت چشمکشه که اینویزیبل یا غیر قابل دید شود و حالا در لیر صفری دلیت فشار بدیم تا چهره سلمان خان دلیت شود و بعد دوباره لیر 1 یا لیر 2 میره انتخاب میکنیم تا دوباره نمایان شود. با کنترل هر دو لیر انتخاب میکنیم و بعدا میریم به رایبون ادیت، میریم به قسمت گزینه اوتو بلند لیرز کلیک میکنیم و هم گزینه اول انتخاب از درست است اوکی میکنیم. کنترل دی را فشار میتیم طوری که مشاهده میکنید چهرهش منتقل شد. اگر F12 را فشار بدیم پس ریورت میشه به حالت اولی میره. اگر از ویدیو خوشتون آمده ویدیو ما لایک بکنین، اگر جدیداً به چنل ما سابسکرایب چنل ما سابسکرایب بکنین و زنگوله رو فشار بدین تا ویدیو جدید که آپلود میکنیم اونا رو هم مشاهده بکنین.